خوش آمدی به قرن 21. میدونی قرن 21 یعنی چی؟ گوش کو خیر. زمانی که سکس و شهوت رایگان است، اما نکای شرعی قیمت، غم از دست دادن موبایل بیشتر از غم از دست دادن عزت و آبروست. زمانی که برهنگی و اوریان بودن پیشرفت و روشن فکری پنداشته می شود. اگر مخدرات دود نکنید یا نوشابه های الکلی ننوشید، شما فکر کهنه دارید و به مود روز برابر نیستید. اگر به همسرتان خیانت نکرده باشید، یک شخص زرنگ و چالاک نیستید. عصری که تشناب به استیدیوی عکاسی مبدل شده است و مکانهای تاریخی تبدیل به مرکز اظهار عشق و شهوت پرستی. زمانی که عبادت خالصانه الله سبحانه و تعالی و دعوت براه نیک افراطیت پنداشته می شود، اما زیر پا کردن احکام الهی را تابو شکنی می نامند. عصری که وفات کنی باید پول یک سال پلو خوران را داشته باشی که خیراتت گفته می آیند. عصری که قرآن برای تعظیم در الماری ها هفت لا پوش داده جا می دهیم و ادعا می کنیم که مسلمان هستیم، باز می گیم که چرا مشکلات دامنگیر ما شده. وقت ده سالهای سال روی قرآن را باز نمی کنی و منتظرم هستی که مشکلات دامنگیرت نشد. زمانی که دیگران را نقد می کنیم اما اصلاح کردن را بلد نیستیم. قرن 21، زمانی که بیگانه ها در مورد زندگی شما تصمیم می گیرند. قرنی که پسران و دختران از ازدواج می هراسند اما از داشتن روابط جنسی نامشروع لذت می برند. عصری که آزادی را برای دختر همسایه می خواهیم. زمانی که هر کی با عقل ما بازی کرد خوشحال می شود، اما اگر قلبش شکست مایوس می گردد. اما برای بیرون رفت از این همه یک راه هست. زندگی را از خود بسازید. بجای دنبال کردن کرکرانه از مفکوره های کفری، باید سر بزنید به دستورات الهی که برایت چی گفته و از تو چی خواسته. سالهای سال قرآن را باز نمی کنیم اما وقت بحث دینی شد، تاخت و تاز ما ملک را می گیره که فکر می کنی در کدام مکتب تثقیف شده، حالان که اصلا از دین و شریعت بوی نمی بره. خواهر مسلمان و برادر مؤمن، کم عقلی فکر کن که به کدام مسیر روان هستی. از کجا آمدی؟ چی می کنی؟ کجا می روی؟ سن و سالت ماشالله که از 20 بالا شده، تا هنوز نمیدانی هدف زندگیت چی است. ببینید آنچه که گفتم چقدر معقول است و شما از کدام منبع صحبت میکنید. هرچی میکنید، میخورید، میپوشید یا میگوید را یک بار بسنجید که آیا آنچه میکنید درست است یا غلط. چون زندگی از دید هر انسان متفاوت است. آنچه من برای خود خوب میپندارم به نظر دیگر بد معلوم میشود. اما باید روش زندگی رو از خالق خود آموخت، نه از تقلید کورکورانه قرن 21 یا قرن کافر پرستی. یا پاک و صاف بگویم، قرن دیوس سالاری و فحاش سالاری و بی‌بندوباری.